چه زیباست که تصاویر واقعی که امروز سهراب شهید ثالث در این برنامه مطرح کرد از فیلم هایی که ساخته تصاویر واقعی ذهنی ما باشه، نه خیالی. تصاویر واقعی زندگی ما باشه، نه رویایی. و اون وقت است که ما به اون درجه عالی که برای رسیدن به زندگی باشه رسیدیم. به زندگی رسیدن کاری بس دشوار نیست، اما این همت، این بزرگی و این کامروایی باید از سوی یک انسان طلوع کنه تا به آسانی دست پیدا کنه. نگاهی داریم به آخرین قسمت گفتگوی من با سهراب شهید ثالث و این گفتگو در چنین لحظه‌ای برای من چنان سخت بود، چرا که می‌دانستم این آخرین گفتگوی من با یک کارگردان به نام سینمای ایران خواهد بود. من از شما خیلی ممنونم که وقتتون رو در اختیار ما گذاشتید. برای هنرمندی چون شما آرزوی موفقیت‌های روزافزون دارم. امیدوارم همیشه برای شما و همکاراتون خواهش میکنم. سپاسگزارم و برای من افتخاری بود که در کنار شما در سر یک میز گفتگوی داشته باشم با یک استاد، یک بزرگمرد سینمای جهانی، نه تنها ایران، که نام او بارها در فستیوال‌های مختلف عنوان شده، جوایزی گرفته که برای من ایرانی میتونه واقعا افتخار آفرین باشه. نظر لطفتون. خواهش می‌کنم. سپاسگزار از شما. با امید دیدار دوباره. خواهش می‌کنم. خانم ها و آقایان، امروز گفتگوی من با آقای سهراب شهید ثالث، کارگردان به نام ایرانی که بارها در فستیوال‌های جهانی توانسته نام ایران رو زنده نگه داره. با امید روزهای بهتر و آینده‌ای روشن‌تر. با امید روزهای بهتر و آینده‌ای روشن‌تر. آینده‌ای که برای هر کسی میتونه روشن باشه و روزهای شیرینی که میتونه برای هر کسی سازندگیش خودش باشه. و آنچه که دیدیم و شنیدیم قطعاً میتونه حاکی از چنین واقعیتی باشه. واقعیتی که اگر به زندگی واقعی ایمان و اعتقاد داریم، به چنین باورهایی هم باید معتقد باشیم. با امید روزهای بهتر و آینده‌ای روشن.